سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. شب و روزگار همتون خوش. امیدوارم که تا اینجای کار تونسته باشید کلی مطلب از ویدیوها یاد گرفته باشید. چنل ما رو به دوستانتون معرفی کنید، لایک کنید، سابسکرایب کنید. دیگه اینا رو نیاز نیست من بهتون بگم، خودتون قطعا اینقدر با معرفت هستید که این کار رو انجام میدید و حمایت میکنید. خب بچه ها رسیدیم به در مورد گرامر کتاب داریم صحبت میکنیم. کتاب ادیتو سطح A1 و گرامرش دوتا ویدیوی گرامر زدیم. این ویدیوی گرامر سوم هست که احتمالاً گرامر یونیت 2 را، یعنی یونیت 2 را در این ویدیو دیگه تموم خواهیم کرد به احتمال زیاد. بله، چیزی که مونده یک صرف فعل. خب بچه‌ها صرف فعلای دست اول رو ما کار کردیم که به او ختم میشد. الان این اگر دقت کنید این فعل و این فعل دیگه به او ختم نمیشند، دیگه به او ختم نمیشند. پس همه الان متوجه میشید که اینا چون به او ختم نمیشن دست اول نیستن. پس تموم شد، دیگه دست اول نیستن. بچه‌ها جاهای دیگه هم میان میگن که آقا افعالی که به اق او ختم میشن، افعالی که به نمیدونم به ای اق ختم میشن. نه، ما چیز رو افعال در زبان فرانسه من میگم آقا یا دست اوله که به چی ختم میشه؟ به او ختم میشه. یا دست اول نیست، اگه به او ختم نشد دست اول نیست و شما باید حفظش کنی. حالا وسط این حفظی های چند تاشم قانونمنده دیگه، نمیشه رو قانونش حسابی کرد، بعد حفظش کنید. خب و یه دسته سوم دسته افعال دو ضمیره هستن که بعداً بهش میرسیم و بهتون میدم. پس الان فعل ما اگر دست اول بود به او ختم شده بود که تو ویدیوهای قبلی یاد گرفتیم چجوری صرفش کنیم. اگر دست اول نبود یعنی به او ختم نشده بود دیگه باید حفظش کنیم. که الان اینجا دو تا فعل داریم، یکی prendre و یکی هم descendre. معنی نمی کنم چون باید تو جمله باشن. خیلی این prendre مثل تیک انگلیسی هست و خیلی معنی که جملات مختلف معنی مختلفی میگیره. خب و descendre هم به معنی پایین آمدن، نه مثلا برای از کوه پایین آمدن، از اسب پایین آمدن، از اتوبوس پیاده شدن. اینا descendre، از پله پایین اومدن، همه اینا descendre هستش. خب میریم اول prendre رو صرف میکنیم. من اینجا descendre رو پاکش میکنم که مختصر prendre باشه. خب ضمایر فاعلیمون رو مینویسیم je prends، tu prends، بله، il، elle و on prend، nous prenons، vous prenez، il و elle جمع، prennent، بله. خب من سوژه ها رو درستشون کنم. جو، تو، il، elle، on، nous، vous و il و elle جمع. همونجور که میبینید je prends، نگید je prends، سر هم بگید je prends. اصلا این د و استی خونده نمیشه. je prends. این هم که نزله. اگر قوانین تلفظی و بلد هستید این نزله، اگر هم بلد نیستید برای قوانین تلفظی چند تا ویدیو جداگونه درست میکنم بذارم توی یک پلی لیسته برای قوانین تلفظی زبان فرانسه واسه کسی که از ابتدا میخواد فرانسه خوندن رو یاد بگیره که چجوری از روش بخونه. این نزله کسایی که بلدید. je prends، د اس خونده نمیشه. je prends، tu prends، باز دوره همین tu prends، هیچ فرقی هم نداره نوشتنش. tu prends، il، elle، on prend، دیگه اس آخر حذف شد ولی د خونده نمیشه. nous prenons، vous prenez، vous prenez، ils prennent، elles prennent. Parce que je prends، tu prends، il prend،
elle prend, on prend. Nous prenons, vous prenez. Ils prennent, elles prennent. معنی هم گفتیم مثل تیک انگلیسی خیلی معنی میگیره، تو جمله کارش بکنیم. و فعل descendre، فعل descendre گفتیم به معنی پایین اومدن از پله، از اسب، از کوه، و به معنی پیاده شدن هم از وسیله، از اتوبوس مثلا معنی میده. je descends، je descends، چرا من اینجوری نوشتم؟ je descends، tu descends، tu descends، il، elle، on descend، دیگه اسا نمیذاریم. nous descendons، nous descendons، nous descendons، vous descendez، vous descendez، il و elle، il جمع و elle جمع، descendez، ils descendent، elles descendent، je، tu، il و elle، nous، vous، il و elle. بله. je descends، ببین descend باز د و اس خونده نمیشه. tu descends، il descend، elle descend، on descend اس نداره دی آخرش. nous descendons، nous descendons، vous descendez، vous descendez، ils descendent، elles descendent. میریم توی دیکسیونر prendre رو میزنیم، میاره برامون. خب میریم روش، conjugate، صفحه مربوط به conjugate رو میاره. قسمت اول برای présent صدا رو بشنوید. Je prends، tu prends، il prend، nous prenons، vous prenez، ils prennent. ils prennent. میریم descendre، descendre، فعل descendre. Je descends، tu descends، il descend، nous descendons، vous descendez، ils descendent. ils descendent. به همین راحتی. اینم از صرف فعل prendre و descendre. میایم پایین قسمتی که توی کتابمون اینجا درس داده توی این صفحه به نام l'adjectif interrogatif quel. l'adjectif صفت، interrogatif سوالی. پس میشه چی؟ میشه صفت سوالیه، صفت سوالیه quel، صفت سوالیه quel. خب صفت سوالیه quel. بچه‌ها ما در مورد کل میخوایم صحبت کنیم. ما 4 تا کل داریم، پس اول 4 تاشو می‌نویسیم. این یک کل، این یک کل، مثلا اینجوری بنویسم، این یک کل، این یک کل دیگه و اینم یه کل دیگه. برای اینکه قاطی نکنید میایم اینا رو دو، این 4 تا رو میایم 2 به 2 میکنیم. میگیم خب آقا ببین این الان کل، این که اتفاق نیفتاده، فقط یه اسم قبلی اضافه شده، فقط یه اسم قبلی اضافه شده. پس این دو تا با هم رفیقند، این دو تا با هم رفیقند. خب این کل، اینم کل، یه جور نوشته میشه، فقط یه اسمش اضافه شد. این دو تا همینطور، این دو تا همینطور. ببین فقط یه اس اضافه شد. پس میتونیم بگیم ما در اصل 2 تا کل داریم، 2 تا هم جمعشونه. خب که الان دونه دونه میگیم چی هم؟ میگیم این کل pour le masculin singulier. دیگه الان هم میدونید مسکولن چیه، هم میدونید سنگولیه چیه. مسکولن مذکر، سنگولیه مفرد. پس این کل برای مفرده مذکره، مفرد مذکر. این کل چیه؟ این کل چیه؟ این کل pour le masculin
پولن پلوریل. این برای جمع مذکره، همونه مذکره، فقط یه اسمش اضافه شد جمع شد. برای جمع مذکر استفاده میشه. پلوریل مسکولن. و این دوتا این کل pour le féminin singulier. برای مؤنث مفرد. فمینن مؤنث، سنگولیه مفرد. پس برای مفرد مؤنث از این کل استفاده میکنیم که دو تا ال داره. اون یه دونه ال داشت. برای مفرد مذکر یه دونه ال داره. برای مفرد مؤنث دو تا ال داره. حواست باشه. این که یه دونه ال داره و اس داره مورد جمع مذکره. این که دو تا ال داره و یه دونه اس داره جمع شده برای میگیم چی؟ pour le féminin pluriel. pour le féminin pluriel. féminin چرا انگلیسی شد این یه دفعه؟ بله féminin ایداد. féminin. خب بذار من کلا اینا پاکش کنم. خب اینجوری بنویسم کل pour le féminin pluriel. برای مؤنث جمع از این کل استفاده میکنیم برای مؤنث جمع که دو تا ال داره و جمع هم هست. پس به همین راحتی من این رو یکم میارم بالاتر که اون هم بیاد. نه یکم دیگه بیاریم بالاتر. الان اومد. بله الان دقیقا میبینید که 4 تا کله اون به چه صورتی هست. کل یه دونه ال داره برای مفرد مذکر. کل یه دونه ال داره و اس داره برای جمع مذکر. کل دو تا ال داره برای مفرد مؤنث. کل دو تا ال داره و یه دونه اس برای جمع مؤنث. حالا اینا یعنی چی؟ به خود این کل میگن لژکتیف انتروگاتیو. صفت سوالیه کل. صفت سوالی بچه‌ها یه صفتیه که با سوال میپرسیم. بابا این کل سوال میپرسیم. حالا مثال میزنیم برای کل اولی. مثلا میگیم کل، میگیم چی؟ کلتون متیه. متیه یعنی شغل. متیه یعنی شغل. کلتون متیه. خب الان من اینجا یه فاصله بذارم ببینید. الان کلتون متیه، شغل تو چیه؟ خب یا به جای تون میتونستیم بذاریم کل وطخ متیه. کل وطخ متیه، شغل شما چیه؟ به اینا میگن صفات ملکی. میرسیم کار میکنیم. کل وطخ متیه، کل تون متیه، شغلت چیه؟ شغل شما چیه؟ خب الان ممکنه از خودتون بپرسید که خب حالا چرا این کلا گذاشت؟ چرا نمیاد اینو بذاره؟ چرا اینو نذاشت؟ چرا کل مذکر مفرد را گذاشت؟ به خاطر اینکه بچه‌ها ما میخوایم سوال بپرسیم با کل و باید نگاه کنیم ببینیم اسمی که توی اون جمله داریم که این هست برمیگرده به این. شغل شما چیه؟ خب برمیگرده به شغلتون دیگه. کل برمیگرده به شغل شما. شغل شما یک کلمه مذکره. الان متیه، متیه یک کلمه مذکره، پس میگیم لو متیه. لو متیه یک کلمه مذکره. من اینجا می نویسم، سبزش میکنم. شغل شما یک کلمه مذکره، متیه کلمه مذکره و مفردم هست. پس برای مفرد مذکر از این کل استفاده میکنیم. به همین راحتی. به همین راحتی. برای چی؟ مثلا یه مثال دیگه هم براتون بابت این بزنم. کل تون شانتور préféré. Quel est ton chanteur préféré? بله.
کلتون شانتور پرفره. میبینید که چرا از مفرد مذکر کل مفرد مذکر استفاده کردیم؟ به خاطری که کلمه شانتور که مد نظر ماست مذکره. میخوایم بگیم خواننده مورد علاقت شانتور پرفره. خواننده مورد علاقت چیه؟ یعنی به قول معروف چه کسیه؟ چیه؟ کلتون شانتور پرفره. خواننده مورد علاقت چیه؟ یا چیه؟ خب چرا از این کل استفاده کردیم؟ به خاطری که مفرد مذکر هست. به خاطری که مفرد مذکره. یا آره دیگه مفرد مذکر بود از این کل استفاده میکنیم. حالا بریم سراغ زمانی که این دیگه جمع مذکره. موقعی که چیه؟ جمع مذکره. میگیم که quels sont tes amis. Quels sont tes amis? Quels sont tes amis? دوستای تو چی هستن؟ باشی میگم دوستای تو تگو. این گورم بچه ها باید چیزشو برام بذاره، اشتباه بنویسمش، بعد عکسام برام بذاره اینطوری. بعد کلسون تگو، علایق تو چی هستند؟ کلمه گو اگر شما الان برید توی دیکسیونر کلمه گو رو بزنید، گو، کلمه گو یه کلمه مذکره به معنی سلیقه. گو یه کلمه مذکره، پس مذکره و جمع هم هست، پس اینجا شده مذکر جمع. کلسون تگو، علایق تو چی هستن؟ پس اینم از جمع مذکر برای جمع مذکر. حالا میتونیم 2000 تا مثال بزنیم ولی توی درس میبینیم، فعلا همین یکی کافیه که بریم وقتمون تلف نشه بریم سراغ کتاب. کله مثلا میگیم کله votre profession. کله votre profession یعنی شغل شما چیه؟ حرفه شما چیه؟ چرا برای متیه برای از این استفاده کردیم ولی برای پروفسیون داریم از این استفاده میکنیم؟ مشخصه پروفسیون یه اسم مؤنثه، لا پروفسیون هست، برای همین کلی هم که براش میاد باید کله مؤنث باشه و مفرد. کله بود خب پروفسیون. یا میگیم چی؟ میگیم که کله تا ناسیونالیته. کله تا ناسیونالیته یعنی چیزه تو چیه؟ ملیتت چیه؟ میبینیم که ناسیونالیته لناسیونالیته هست مؤنثه، پس کله اونم باید مؤنثه مفرد باشه. و حالا کله مؤنثه جمع. کله مؤنثه جمع par exemple میگیم quels sont دور انگلیسی شد. میگیم quels sont چه هستند؟ quels sont tes passions. این هم یعنی علاقه، پاسیون. اگه شما پاسیون رو توی دیکسیونر سرچ کنید پاسیون، میبینید که یک کلمه همون پشن، علاقه، passion. یک کلمه مؤنثه، لا پاسیون. از کجا بفهمیم مؤنثه؟ اینجا اف برامون نوشته، نون فمینن، پاسیون. پس میشه quels sont tes passions، علایق تو چه هستن؟ علاقه یه کلمه این لا پاسیونه، پس مؤنث جمع هم هست. خب برای مؤنث جمع چی استفاده میکردیم؟ از کل.
این مؤنثه ولی دیگه مفرده، برای مؤنث مفرد است این کل استفاده می‌کردیم. این یکی مذکره ولی جمعه، برای جمع مذکر است این کل استفاده می‌کردیم. و این یکی مذکره و مفرده، برای مفرد مذکر است این استفاده می‌کردیم. چون این 4 تا کل هست که شما باید بلدش باشید. گرامر l'adjectif interrogatif quel میگه که observe مشاهده کن، یکم بزرگترش کنم. observe مشاهده کنید لفخز، این جملات رو مشاهده کنید. کل این الان تشخیص بدید این چه کلیه؟ این آفرین مفرد مذکر. این چه کلیه؟ مفرد مؤنث. ببین فمینن مذکر مؤنث، او یا مسکولن مذکر، مؤنث مذکر. کل ها مثلا گفته کل لا لینیه، لینیه ژ و نی رو نیه لینیه، کل لا لینیه. خب چرا لا لینیه؟ یعنی خطه، همون لاینه. لا لین مثلا ما میگیم آن لینیه، آن لاینه میگیم آن لینیه، آن لینیه یعنی آنلاین، روی خط، آنلاین، آن لینیه. خب کل لا لینیه خط چیه؟ خط کدومه؟ یعنی کدام هم هست، کدوم خطه. خب بعد چون مؤنثه از و مفرد از کل مفرد و مؤنث استفاده کرده. جو دسان اکلاره، جو دسان من پیاده میشم، اکلاره اقه یعنی ایستگاه، اکلاره چون این کل این بچه اقه یه کلمه یه مذکره، اقه یه کلمه مذکره و مفرده، پس از کل مفرد مذکر استفاده میشه. اکل اقه در چه ایستگاهی؟ جو دسان اکل اقه من پیاده میشم در چه ایستگاه؟ در کدوم ایستگاه؟ ایل غول از فعل غوله میاد. دست اوله بچه ها، دست اوله، فعل دست اوله غوله. چرا دست اوله؟ به او خط شده. الان دیگه میتونید صرفش کنید. جو غول، تو غول، ایل غول، الغول، اونغول، نغولون، وغوله، ایل غول، الغول. ولی کلمه اونا که خوندن میتونن الان صرف کنن. ایل غول jusqu'à quelle heure؟ اور یه کلمه مؤنثه، مفردم هست معنی ساعت. کل مفرد مؤنث. کلور چه ساعتی؟ اکلور در چه ساعتی؟ ایل غول jusqu'à quelle heure او رانندگی میکنه تا چه ساعتی؟ jusqu'à یعنی تا، jusqu'à quelle heure یعنی تا چه ساعتی؟ ایل غول jusqu'à quelle heure تا چه ساعتی رانندگی میکنه. میایم اینجا یه مسکولن داریم یه فمینن، سنگولی پلوریل که گفتم این برای مفرد مذکر، جمع مذکر، مفرد مؤنث، جمع مؤنث استفاده میشه. براتون توضیح دادم. quel est un adjectif؟ quel est adjectif؟ il s'accorde avec le nom qu'il accompagne. اون مطابقت داده میشه با اسمی که همراهش میاد، با اسمی که همراهش میاد مطابقت داده میشه که تو تمام این جمله و تطابقا دیدیم. مؤنث جمع، مؤنث جمع، مؤنث مفرد، مؤنث با اسمی که به همراهش میاد تطابق داده میشه. il permet de poser une question. permet de poser، حالا نیاز نیست این رو شما الان بلد باشید، من فقط معنی میکنم گوشتون عادت کنه. il permet de poser une question. poser une question رو بلد، پوز دست اوله، پوز بلد باشید. poser une question سوال پرسیدن، اجازه میده که سوال بپرسیم. بله خب اجازه میده که سوال بپرسیم. تمرین نشاید چا خودتون حل میکنید، تمرینش رو سوال داشتید در خدمتون هستم. این هم از این ویدیو در رابطه با کل و صرف فعل prendre و descendre. شب و روزگارتون خوش، خیلی مخلصم. فصل یعنی بخش اونیت 2 گرامرش رو تموم کردیم. گرامر اونیت 2 تموم کردیم. میریم سراغ ویدیوهای مربوط به وکابولرش. خیلی مخلصم. چنل ما رو سابسکرایب کنید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.